بد نیست. پدر آدم در میاد میگه بد نیست. بابا این دست و پاشو کثیف کرده اینجا ماتم گرفته. کجا رفته؟ تو آبچاله رفته؟ نمیدونم. دنبال این قورباغه‌ها تا هر جایی میره. چندشش میشه تمیز کنه. بریم اصل مطلب این سوراخی که کنده تازه دیدی؟ این تونل زده فرار از زندان. سلام بابا، گوش نشه بابا. گوشنه آره بابایی. ها جان یه تیکه نونی یه چیزی بسه بانی خرگوشی بیار بابا. بابا دست و پای اون بچه رو تمیز کنم مرد. بچه من دست و پاشو تمیز کنم من کار دارم. خودش باید خودشو تمیز کنه که دیگه از این کارا نکنه، وگرنه باید بایسته تا غروب. بچه غروب من میام تو رو تمیز میکنم. چه کسی اون وقتی که میخواستیم زمین رو بگیریم همش سعی میکردیم یه تیکه زمین بزرگتر بخریم. الان که موقع کارش شده تازه متوجه شدیم که اوه مای گاد همین من اندازه کلی تمیز کردنش وقت میگیره. تا چند وقت دیگه باید یه بازی گوسفند یه چیزی بگیرم وقتی درختای میوه یه خورده بزرگتر بشن. یکم که طلای و نرم شد من گوش دارم بهش اضافه کنم. خب بنده دارم میرم برای کندن خیار. الان اول فصل و مشخص نیست که اصلا خیار رسیده هست یا نه، معلومه یا نه. اینجا یکی تونستم پیدا کنم. اینا رو نکندم موندی خورده اینا بزرگ شد، ولی برای سالاد فکر کنم همینا خوبه. اینا خیارای نشرال و طبیعی و زیبا.
نهار خوشمزه ما. جاتون خالی. اینم آقا قیافه گیر. خب بریم سر غذا. سالاد خوشمزه. خب بسیار از ملاقات شما خوشحال شدیم و شما رو به خدا میسپاریم.